روزی که 18 اردیبهشت و 19 اردیبهشت 1348 بود، دیدم تلفن زنگ میزنه، طرفای ظهر بود. رضا قطبی از اون ور به من گفتش که جمعه هم کار میکنی؟ گفتم بله، کار عقب مونده دارم. گفتش که برو دوربینات وردار، سطح 2 برو کاخ نیاوران. ما هم گفتیم چشمو. رفتم اومدم. اون موقع دیگه ماشین داشتم، یه پیکان سبز داشتم. از جام جمع تا خونمون که پیچ امرون بود یه روبه میمدم. اومدم خونه، دوربینای آسای پنتاکس کزا رو برداشتم و بازم یه مقدار فیلم ریختیم تو کیسمونو. رفتم کاخ نیاوران. اونجا اون موقع میدونی که اسم میدن دیگه. اسمم گفت اسم چیه؟ گفتم اسمم کامران عدل. گفت کارت شناسایی داری؟ کارت شناسایی تلویزیون رو نشونش دادیم و گفت کیسه‌تو باز کن و ما دوربینا رو اون موقع زیاد نمیفهمیدن که چیه. گفت یه دونه چیز بزن، کلیک بکن که توش هفتیر نیست و ما هم یه دوتا رو کلیک کردیم و خوشبختانه فیلم توش نبود. فیلم رو هم نگاه کرد و منو توسط یه مأمور بهشنام گفتن مأمور مخصوص روانه کاخ اون وسط کردن که مقدار زیادی وسایل بازی بود. یه گاردن پارتی خیریه بود. هیچ کس منو نمیشناخت، ولی من خب یه دری میشناختم، مثلا آقای هویدا و اینا که عکساشون تو روزنامه دیده بودم. من یه گوشه وایسادم و بعد یهو گفتن تشریف آوردن. ما دیدیم شهبانو فرحه و همه رفتن تو تعظیم. ما هم جلو شاتو مواسط و شروع کردیم عکاسی کردن. یهو ایشون گفتش که این کیه؟ یهو تا گفت این کیه، این گاردیا ریختن ما رو گرفتن که نگو این کیه. اینا بردن ما رو اون پشت. زن قطبی که خودش کارمند تلویزیون بود یهو گفت وای آقای عدلو بردن، وای آقای عدلو بردن. و اومد دنبال من که آقا این یارو رو ولش بکنین. و خانم دیبا هم دنبال زن قطبی اومد و گفتش که تو کی زیال ملوکی؟ زیال ملوک لقب مادر من بود. من گفتم من پسرشم. یهو گفت واه واه واه، من انقدر از اون زیال ملوک کتک خوردم. تو اینو گفت گاردیا بیشتر چند حالا اینم خودش هم میزنه. چرا اینطوری؟ حالا ما نمیدونیم چرا کتک خورد از مادر ما. نگو این هم کلاسی خاله من بوده بچگی. خب اینا دو سر کوله هم دیگه میزدن و اینا رو نمیدونستم اون موقع که گاردیا برمون کردن و دیگه دست از سر برداشتن و من شروع کردم راحتی کار کردن. فردا صبحش وقتی وارد اتاقم میشدم دیدم تلفن زنگ میزنه 8 صبح. گوشی رو برداشتم دیدم سیروس هدایت رئیسمه میگه که اولیحضرت از کاخ تماس گرفتن و فرمودن که تمام عکس‌ها رو ازشون چاپ بکن بده. بهش گفتم سیروس جان این 3-4 روز طول میکشه، خیلی عکسه. گفتش که همه کارا رو بذار کنار بچسب. این جمعه بود، شنبه صبح تا سه شنبه عکس‌ها رو چاپ کردیم و بعد اینا رو دادیم به سیروس هدایت و رفت. و یه هفته بعد رضا قطبی به من گفتش که سه شنبه برو گالری قندریز بود مثل اینکه توی خیابون ثریا، برو لیازت تشریف برن اونجا نمایشگاه ایران درودی. ایران درودی حالا گویا ولی یه ده میگن نه، ولی فکر میکنم که درست بوده. از بچگی دوست ایشون بوده و ایران درودی در ضمن در اون موقع توی تلویزیون ملی مثلا گزارش‌های هنری میداده. ما رفتیم اونجا و بعد یهو دیدم که خانم عباس‌التی روزنامه اطلاعات و اینا سلام آقای عدی اومدیم قیمتون رفته بالا، همه ما سلام علیکی گرم میکنن. شنیدیم رفته بودین کاخ و ظاهرا همه فهمیده بودن و
خبرنگارها و اینا. قیمت ما خلاصه از 10 تومن رسید بود 60-70 تومن، تا اینکه شعبانو اومد و همه تعظیم شروع کردیم به عکاسی کردن با همون سیستم خودم با 135 رو ترایکس کار خودم رو میکردم. این شروع کرد به نگاه کردن و بعد همینطور یه خدمی یه تابلو نگاه میکرد، یه نگاهی به من میکرد، یه تابلو نگاه و یه نگاه نه اصلا سبک کار من رو نگاه میکرد. بالاخره ایشون اروپا رفته بود و عکاسای خبری خارج از ایران و سبک کارشون رو دیده بود. خب این برای اولین بار بود که میدید که یه نفر داره یه طوری کار میکنه که توی فرنگ میکنن دیگه، از اون رولی و فلاش و اینا اومده بیرون. توی این حیث و بحث یهو علی پهلوی وارد شد، پسر علیرضا پهلوی، که علیرضا پهلوی قبلنها عاشق کتی عدل بود که من اون وقتی که کتی پرت شده بود و پاریس زندگی میکرد، علی هم میامد اونجا پاریس. من علیرضا رو در پاریس شناخته بودم، خیلی باش خب دوست شده بودم. خلاصه این علی وارد شد و اومد ای کامران، حالا بغل و ماچ و اونه، حالا شعبانو از کارو ول کرده داره اینو نگاه میکنه با من، اینم حالا من اولش میدم ول کن در گوشی ول کن، اونم نکامی جون الهی قرونت برم. با هزار بدبختی ما خلاصه تونستیم پارچیکو از خودمون دور کنیم، دوباره چیز بکنیم، عکاسی اونو بکنیم. و تا اینی که موقع خدافزی شعبانو اومد جلوی در اینا، حالا همون فوتویا بالاخره 2 تا عکس درجه 1 از من اونجا گرفتن، شروع کرد با من صحبت کردن و که عکساتون خیلی جالب بود و خیلی خوب بود و خیلی تعریف، و نرخمون دیگه از 70 تومن شد 150 تومن بالاتر. اون موقع در تلویزیون ملی الان فیلم میذارن و موزیک میذارن، اون موقع بین برنامه ها کپشن عکس میذاشتن که اون عکس‌ها رو من میگرفتم. در اون پریود مردم آهسته آهسته به یک نوع عکاسی مواجه شدن که خودشون نمیدونستن چیه، ولی پرسپکتیفا توش فرق داشت، کنتراستا باشون فرق داشت. اینی که شما الان میبینین مردم ایران تاندانس عکس کنتراست رو بیشتر دارن، علتش از اون موقع است، برای که من کنتراست بیشتر دوست داشتم. کپشن تمام ایران رو اون موقع تون شهرستان ها هم مستقل بودن، برای همشون عکس میفرستادیم از مناظر ایران، از معماری ایران، و من یکی از کارهای عمده‌ام مسافرت کردن بر پیدا کردن مناظر ایران بود و آثار باستانی. مثلا برای دوران مارمزون و محرم سفر دیگه مثلا یه خود مثلا چیچای مذهبی و یه خود مذهبی تر بود، یعنی زیادم منظره نبود، خود مسجد و کاشیکاری و اینو چیزا بود. رسیدیم به جشن هنر. اینا اتفاقات خیلی مهمه که من افتاد و برای عکاسی ایران. شما فکر کنید مثلا جشن هنر روزی که شهبانو می آمد مهمون بودن، همه بلیط فروشی که نبود، مثلا 1000 نفر 2000 نفر تماشاچی دور تا دور نشسته بودن. این آقا هم داشت اون وسط میزد، منم جستای عکاسی اینطوری. مردمم میدونین حالا مثلا فکر کنید راویشان کار داره میزنه، همچین چیز جالبی نیست، حوصله‌شون سر میره. مثلا عکاسه رو بیشتر نگاه کردن جستای اینطوری. خلاصه ما شده بودیم نامبر 1 اون پایین.
تا آخر برنامه اونجا که اتفاق مهم افتاد. همینطور که میرفتیم خب عکاسای خود جلو میرن دیگه. من پشت سرم شنیدم که شعبانو به کریم پاشا بهادری رئیس دفترش گفتش که من میخوام که کامران از من یه عکس تکی جلو تخت جمشید بگیره، به دلیلی که تازه نورپردازی تخت جمشید تمام شده بود. کریم پاشا اومد به من بگه، گفتم که شنیدم آقای بهادری، الان بذار من یه جایی رو پیدا بکنم که چون لازم بودش که از نظر لنز یه تله باشه، پرسپکتیو رو از بین ببرم، اونو بیارم بچسبونم به این، در ضمن چون با فلاش وایسی عکاسی بکنم در صحنه‌ای باشه که من بتونم نور فلاش بزنم. این مسائل فنی رو داشتم حل می‌کردم. توی چیز رو رفتم بهش توضیح بدم که قربان این عکس برداری ما در 2 زمانه. حالا شما فکر کنین اینا همه حلقه زدن، میدن این چلقوزی که حالا ما آدمش حساب نمی کردیم رفته بوده با شهبانو اگال داره باش صحبت میکنه و هم اینطوری میکنه. و توضیح دادم که این عکس برداری 2 زمانه است. یه عکس فلاشه، شما از اون به بعد 1 دقیقه تکون نخورید چون من عکس پشت سر شما رو دارم میندازم. مثلا عکاسی 2 زمانه رو تا اون موقع شاید هم الان هم هنوز خیلی ندونم، ولی این برای اولین بار بود که شما داشتین یه عکاسی 2 زمانه میکرد. اونجا بود که من شدم عکاس سلطنتی. یه شبی مثلا ساعت 12 اون طرفا تو کاخ ارم، میدونین پایین تلویزیون بود دیگه، تمام تلویزیون روشن و شعبانو برمیگرده به رضا قطبی میگه که یعنی این همه اونجا چراغ روشنه، یعنی کسی هم اونجا داره کار میکنه. رضا قطبی هم میدونست که فقط ما کار داریم، میگه کسی که مونتاژکارا و صدا بردار و اینا که اون موقع شب کسی کار نمیکنه، تنها کسی که کار میکنه گروه عکسی که بعد فردا صبح ساعت 8 عکسا رو اتالاژ روابط عمومی باشه که خبرنگارا میان عکس داشته باشه. میگه حالا بریم ببینیم چیه. بعد حالا شما فکر کنین روایت عکاسی هم با زیرشلواری مامان دوست و عرق میدونه لابراتوار گرمه تو شهریور، اینا تو لابراتوار هم اصلا خودش لابراتوار عکاسی بوگم میده. میان وارد لابراتوار میشن و یهو میگن که از کامران کو؟ اونا میگن که شاگردای من هنوز، من میگن رئیس، میگن که رئیس هنوز داره عکاسی میکنه، در حالی که همه خوابن کامران هنوز داره کار میکنه. یعنی اینا یه اعتباراتی بود که ما هی به این جامعه اضافه میکردیم که اصلا کار کردن چی بود. میدونستم که اگه یه جایی لایی بده، یه عکسی خراب بشه، تمام اینا میرزن سرم. در نتیجه آنچه که صحنه‌های سخت ناجور پدر در آوردنی بود خودم عکاسی میکردم. با عکاسای دیگه هم از بیرون استخدام میکردیم برای اینکه جشن هنر رو بتونیم کاور بکنیم. من وقتی که اومدم یه زیر پله ما لابراتوار داشتیم و من تو اتاق رئیس قسمت فیلم آقای شهراد یه میز واسم گذاشتم. یه میزم واسه حسابدار گذاشته بودن، یعنی توی اتاق رئیس قسمت فیلم حسابداره بود و من با خود شهراد. توی این پریودی که من دارم با شما صحبت میکنم واحد عکاسی خودش صاحب 2 تا اتاق کنده شده بود. یه میز ما توی اتاق جلو، یه میز
داشتیم برای اون آرشیویستمون که آقای شهبازی بود که من استخدام کرده بودم. یه میزم مثلا مال خودم بود که هیچ وقت پشتش نبودم. بعد اون بالا هم به اصطلاح آرشیو و انباری و اینجور خنزر پنزر و اون اتاق هم اونجا بود. در اون موقع من یه دستیاری استخدام کرده بودم به اسم آقای فرزانه که هنوزم زنده است، که آقای فرزانه هم استعداد خوبی داشت، هم زود یاد میگرفت، هم به عکس من روابط خیلی خوبی با همه داشت. بعدها وقتی یه واحد عکاسی دیگه خیلی بزرگ شد، در واقع اسماً من رئیس عکاسی تلویزیون بودم، چون خودم که دائم اینور اونور بودم. آقای فرزانه بود که اداره میکرد. من فقط کاغذها رو امضا میکردم و اگه قرار بود فوشی بخورم فوشا رو من میخوردم. کسی نمیومد بگه بای که الله فوشا رو خوب میخوردم. اینقدر خوردم که آخر ول کردم اومدم بیرون. ولی سازمان اینطوری میچرخید. من اولین کسی بودم که کراوات دیگه جلوی شعبانو و شاه نمیزدم. همه بایستی لباس سیاه میپوشیدن، کراوات سیاه، عین گارسونا، ولی من پیراهن لقی میرفتم. کار کشید به مطبوعاتی دربار شاهنشاهی. کاویز یزدانپناه رئیس مطبوعاتی دربار شده، اعلامی داد که دیگه بدون کراوات و کچلوار نمیتونی بیایی. ما هم گفتیم که بشین سر جاتو. یه جلسه این پاپی من شد. سفر دوم شوروی پیش اومد. اینجا کاویز یزدانپناه شده مطبوعاتی دربار شاهنشاهی که این رفیق دوست جونجونی حضرات. برنامه اینطوری بود که یک کاری بکنن که من نتونم کار کنم. اوجش به اونجا کشید که رفتیم سوچی و میدونستن تو برنامه مثلا سطح 3 شاه با برژنف و اینا سوار کشتی میشن، میتونن برن وسط دریا. من به کامیز گفتم که یک ماشین برای من بده، من میخوام برم چیز. گفتش که تو نمیتونی بری سوار کشتی بشی. گفتم اگه من خبرنگار عکاسم واسه چی نمیتونم برم؟ گفت باید کارت دعوت داشته باشی، تو هم کارت دعوت نداری. رفتم پیش غریب، اونم عاشق من بود. گفتم آقای غریب داستانش اینه. گفت این کارت دعوت برو. توی سوچی این شروع کرد به کرم ریختن، ماشین در اختیار من نمیذاش، طوری که تا من بتونم خودم رو برسونم به کشتی 3 متر رفته بود تو آب. حالا منم حرص و عصبانی دیگه، یعنی به اینجام رسیده بود و اومدم. شب مهمونی بود، من دیگه قادر به هیچ کار نبودم، اینطوری عصبانیم. سیگارم روم، کراواتم نگو. شهبانو و شاه جلوی دم در به مهمانا خوش آمد میگه. من وارد شدم، یهو گفتش که آقای عدل. گفت آقای عدل. من یهو اینه که فنر باشدن، یهو پریدم بیرون، سیگارم انداختم، کراواتم درست کردم، دوباره اومدم تو. گفتش که امروز شما رو خیلی بدبخت کردن ها. منم گفتم قربان، اگر فکر میکنین که میتونین با این موجودات نشون ایران رو بسازین، کور خوندین. این باعث شد که منو دیگه سفر مصر و امریکای جنوبی نبرن. بازی‌های آسیایی شد و من جلوی استادیوم کشتی نشسته بودم. یه مینیبوس اومد، دیدم شهبانو پیاده شد با تمام دوستای دربارش. اومدن رفتن تو سالن کشتی، من از دور بلند شدم تعظیم کردم. اینا رفتن مثلا نیم ساعت اون تو موندن، منم تو بیرون نشسته بودم. اومدن بیرون، دوباره من پا شدم تعظیم کردم. اینا رفتن تو ماشین حرکت کرد، 20 متر رفت، دند عقب زد. این فریدونه چی اسمش یادم رفته،
که دوست خود من بود داد زد که کامران بیا سوار شو. ما هم رفتیم سوار ماشینی شدیم که ایشون خودش این جلو نشسته بود، یه تعظیمی کردیم، رفتیم پرون فریدون گفتش که میبرنت سفر استرالیا. گفتم که من یه جسارتی کردم، این تقصیر من نبود، این فشاری بود که آورده بودن، حالا دیگه گذشته و فلان. و رفتیم نشستیم هواپیما بریم. اول رفتیم سنگاپور. کامیزی از پناه گفتون چون تو کراوات نداری نمیتونی پیاده بشی. گفتم من اصلا علاقه ندارم تو این هوای شرجی پیاده شم، میمونم. صبح بدون دوربین اومدم پایین و حالا عکاس شعبانه که منم دیگه اینا گفته نشسته اینجا با همون لباس دیروز بدون کراوات و فلان. اومد گفتش که حالا کی باید بره عکسای شعبانو رو بگیره؟ گفتم اون عکاس کرواتی ها. از اون ناخلفا بود که بازم کرمش رو ریخت. در یه جلسه ای که اینا خواستن برن یه جایی و من اصلا خبردار نشدم. دیدم دیگه با این تلویزیون، با این جو، با اون جانبانی، با اون یزدان پناه و این با مای حقوق مای 3000 تومن دیگه نمیشه. 29 اسفند 1353 بای و اومدم بیرون. صمد بهروزان شد رئیس عکاسی. منتها صمد بهروزان که نمیتونست با این جونورا بسازه، عکاس رئیس عکاسی شد در واقع خود آقای فرزانه. اونا هم عادت کرده بودن همه با فرزانه کار کردن. آدمایی که تربیت کرده بودیم لابراتوارمون تمامشون لابراتوارای درجه 1 بودن، بهترین ایران بودن، بهترین لابراتوار ایران درست کرده بودن، نقشه‌شو خودم کشیده بودم. یعنی تمام اون چیزایی که من در استودیو روشون بعد پیش عامل که بزرگترین لابراتوار خصوصی اروپا بود یاد گرفته بودم، آوردم تو این تلویزیون تمام پیاده کردم. چون به اصطلاح دفتر مخصوص رو میشناختم، رئیس دفتر فرهنگی فیروز شیروالو دوست صمیمیم بود، رفتم دفتر مخصوص. همون ماه فروردین که گذشت، ماه اردیبهشت، من شروع کردم به عکاسی کردن از 2000 تخت فرش برای موزه فرش. 2000 تا. اون موقع برای هر عکسی میگرفتم 500 تومن. برای منی که ماهی 3000 تومن حقوق میگرفتم متوجه که 2000 تا عکس انداختن از فرش چه پولی میشه. تمام موزه فرش، همه موزه رضا عباسی، تمام اینا رو، کتاب 4 محال بختیاری، کتاب اجرای نقش در کاشیکاری ایران، 3 سال من روی اجرای نقش، به طوری که معروف شدم به گولد فینگر. هر فشاری که میدادم 500 تومن میافتاد. تمام معماری معاصر ایران رو عکاسی کردم، چون فرع بلوی رو اونا خیلی حساسیت داشت دیگه. 4 محال بختیاری رو عکاسی کردم، خودم یزد رو عکاسی کردم، بوشهر رو عکاسی کردم، اینا رو خودم. بازارهای ایرانی رو عکاسی کردم، تمام پروژه های بزرگ ایران رو دیگه خودم عکاسی کردم. یه پروژه بزرگی عکاسی کردم برای کتابخونه پهلوی که یه قسمتی داشتن اینا فوتوتک بود که شما میرفتین کتابخونه پهلوی میگفتین مثلا من عکس مسجد شیخ لطف الله میخوام، اونم میزدن و عکس شیخ لطف الله به شما میدادن. اونم یه پروژه بزرگی بود که من یه حدود 50,000 فریم براشون عکاسی کرده بودم که اینها بعد از انقلاب رو تحویل دادن به کتابخونه ملی. کتابخونه ملی هم بردودن زیر زیرزمین گذاشته بودن که گویا سیل اومد و تمام
اینا از بین رفت. یه پروژه خیلی بزرگی من کار کردم با کامبیز آتابای اسب‌های ایرانی با انجمن سلطنتی اسب که تمام عکساش رو تو فره‌آباد جمع می‌شد، چه مسابقاتشون رو عکاسی می‌کردیم اونجا. البته برای مسابقات اینا مثلا این کارمندای تلویزیون هم میفرستادن که اونا پولی گیرشون بیاد. جمعه بود دیگه مسابقات. یعنی تیم خودم از تلویزیون دوباره آورده بودم. ترکمن‌صحرا رو هم عکاسی کردم و تمام این آرشیو هم البته با اون آرشیو چیز از بین رفت. این آرشیو انجمن سلطنتی اسب از بین رفت، اونم از بین رفت.